سانم در گام نخست شروع میکنیم از اولویت اول وزارت تحصیلات عالی. اولین اولویت وزارت تحصیلات عالی بازنگری نصاب نهادهای آکادمیک است. نصاب رشته های اساسی ضرورت به بازنگری و انکشاف جدی دارد که در بابت رسیدن به این هدف در حدود 40 کلستر تخصصی ایجاد گردیده. اعضای این کلسترهای تخصصی نمایندگان سکتور خصوصی، ارگان های مربوط دولتی و همچنان متخصصین دولتی و از متخصصین از نهادهای اکادمیک دولتی و خصوصی هست که همه این سه گروه تحت نظر کارشناسان بین المللی به بحث بازنگری نصاب و بروزسازی نصاب میپردازند. تمرکز جدی بالای اصلاح و انکشاف نصاب تحصیلی بخش معادن، زراعت، پروسس و بسته‌بندی مواد غذایی، انرژی قابل تجدید، ترانسپورتیشن، محیط زیست و تکنولوژی معلوماتی می باشد. در کنار اینکه نصاب نهادهای آکادمیک مورد بازنگری و بررسی قرار می گیرد، برنامه های جدید هم جهت تقویت نهادهای آکادمیک ایجاد می شود که از جمله رشته های جدید بعد از نیازسنجی و بر اساس نیازمندی بازار کار افغانستان ایجاد می شود. از جمله رشته های جدیدی که ایجاد میشه در پانتون های افغانستان، دپارتمنت های تربیه معلم در پانزده های مرتبط برای مکاتب تعلیمات تکنیکی و مسلکی هست و همچنان از آنجایی که آموزش زیربنای توسعه و پیشرفت یک کشور محسوب میشه، یک پانتون اختصاصی تعلیمات تکنیکی و مسلکی برای تربیه معلم و ارتقای ظرفیت معلمین مکاتب تکنیکی و مسلکی در دراز مدت ایجاد می شود، اما مقدمات آن در سال 1397 روی دست گرفته می شود. اولویت دوم ایجاد اداره مستقل تضمین کیفیت، اعتباردهی و تثبیت قابلیت ها است. برای حفظ بیطرفی و تأمین استقلالیت در تضمین کیفیت و اعتباردهی پنتون‌ها و همچنان مؤسسات تحصیلات عالی، تا پایان سال 1397 اداره مستقل تضمین کیفیت، اعتباردهی و تثبیت قابلیت‌ها ایجاد می‌شود. مقدماتی که ما برای ایجاد اداره مستقل تضمین کیفیت و تثبیت قابلیت‌ها روی دست داریم، در گام نخست دولت جمهوری اسلامی افغانستان تعمیر و امکانات اداری و لوجستیکی را تا ختم سال 1397 مهیا میکنه. اسناد تقنینی اداره مستقل تضمین کیفیت و اعتباردهی تا ماه سنبله سال 1397 تهیه و تکمیل میشه. کارمندان اداره مستقل تضمین کیفیت و اعتباردهی تا ختم سال 1397 استخدام و همچنان آموزش میبینن. ریاست فعلی تضمین کیفیت و اعتباردهی به عنوان هسته اولیه اداره مستقل تضمین کیفیت و اعتباردهی و تثبیت قابلیت ها در نظر گرفته میشه. ولی کارهایی را که وزارت تحصیلات عالی الا ایجاد اداره مستقل تضمین کیفیت، اعتباردهی و تثبیت قابلیت ها انجام میده، نظارت دقیق از جانب وزیر و معینان وزارت تحصیلات عالی از فعالیت های ریاست تضمین کیفیت و اعتباردهی جهت انجام بررسی بی‌طرفانه و منظم در تمام پانتون‌ها و مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی و دولتی صورت می‌گیرد. تعلیق و لغو جواز پانتون‌ها و مؤسسات تحصیلات عالی متخلف از قوانین و مقررات وزارت تحصیلات عالی همچنان روی دست است و افزایش تیم‌های نظارتی با استفاده از امکانات موجود در وزارت تحصیلات عالی و هماهنگی قوی میان دانشگاه‌ها و مؤسسات تحصیلات عالی دولتی و خصوصی جهت جلوگیری از جعل و تقلب اسناد و همچنان مبارزه با فساد اداری. آخرین برنامه ای که الا ایجاد اداره مستقل تضمین کیفیت، اعتباردهی و تثبیت قابلیت ها انجام میدیم، ایجاد برنامه های تشویقی و رقابتی میان دانشگاه های دولتی و خصوصی هست. اولویت سوم ما ایجاد یا تطبیق سیستم HMIS در پانتون های افغانستان هست. ارزیابی دقیق و انکشاف تمام سیستم های HMIS موجود الی ختم ماه جدی سال 96 هست، به این معنا که فعلا ما در ختم این ارزیابی قرار داریم و به زودی این ارزیابی ما تکمیل میشه. استفاده از سیستم تسک منیجمنت در تمام ریاست ها و 4 پانتون مرکزی الی ختم ماه جدی 1396 که این پروسه تکمیل شده و برنامه های روزانه، هفتوار و ماهانه وزارت تحصیلات عالی توسط سیستم تسک منیجمنت کنترل و مدیریت میشه. استفاده از سیستم HMIS به طور امتحانی در 4 پانتون مرکزی و پانتون های زون مزار شریف، هرات، قندهار، بامیان و ننگرهار سر شروع سال 1397 روی دست گرفته میشه و استفاده از سیستم HMIS در تمام پانتون های ولایتی تا سال 1398 تکمیل میشه. اولویت چهارم وزارت تحصیلات عالی بهبود وضعیت اداری و مبارزه با فساد اداری است.
سیستم مدیریت معلومات ایجاد می‌گردد و یک بخش نابسامانی‌های اداری حل می‌گردد. در بخش اداری به شمول تایید اسناد محصلان، بخش مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی، امور لیلیه ها با استفاده از تکنولوژی مدیریت و کنترل می شود. استادان پوهنتون ها و مؤسسات تحصیلات عالی دولتی با توجه به معیارهای پذیرفته شده استخدام می شوند. تقویت اصل شایسته سالاری توسط نظارت جدی و دقیق رهبری وزارت تحصیلات عالی در بخش استخدام ها ترفیع و تقاعد به صورت جدی تطبیق می شود. مرکزی سازی توزیع بورسیه ها از طریق وزارت تحصیلات عالی، تطبیق جدی اصل مجازات و مکافات در بخش های اداری و اکادمیک، برای مبارزه هدفمند و مؤثر با فساد اداری، واحد آموزشی تفتیش برای کارمندان ادارات دولتی ایجاد می شود، ولی دپارتمنت جهت بلند بردن مؤثریت این برنامه و جهت مبارزه پیگیر با پدیده فساد اداری، دپارتمنت تخصصی تفتیش در پانزده های مرتبط الی ختم سال 1397 ایجاد می شود. بحث دیگری که جهت تطبیق یا تحقق اولویت چهارم یعنی مبارزه با فساد اداری و بهبود وضعیت اداری داریم، بازنگری و انکشاف اسناد تقنینی هست که خوشبختانه در همین هفته کار این بخش از اولویت شروع شده. پلان استراتژیک وزارت تحصیلات عالی مطابق به نیازمندی های روز مورد بازنگری قرار می گیرد و این بازنگری آغاز شده است. یک کمیسیون جهت بررسی و اصلاح قانون تحصیلات عالی، مقررات، لوایح و طرز العمل ها ایجاد می گردد که این کمیسیون عملا کارش آغاز کرده است و همچنان کمیسیون متذکره وظیفه تهیه طرز العمل ها لوایح جدید مورد نیاز را به عهده دارد و اولین جلسه خود را دو روز قبل برگزار کرد. تا ماه سنبله 1397 تمام مقررات، لوایح، طرز العمل ها و پروسیجر های پیچیده و غیر ضروری مورد بازنگری قرار می گیرد. تفاهمنامه های بورس های تحصیلی به منظور توزیع مؤثر و اصولی بورس ها مورد بازنگری قرار می گیرد. اولویت پنجم ما هماهنگسازی و تقویت برنامه های ارتقای ظرفیت در نهادهای اکادمیک است. طرح جامع برای ارتقای ظرفیت استادان و کارمندان آماده شده و در سال 1397 مورد تطبیق قرار می گیرد. انسجام برنامه های پراکنده ارتقای ظرفیت در هماهنگی با تمام دونرهای همکار به یک برنامه واحد مورد تطبیق قرار می گیرد و این برنامه از سال مالی 1397 آغاز شده است. توجه جدی بالای ارتقای ظرفیت کارمندان با استفاده از روش آن جاب ترنینگ توسط کارمندان ارشد وزارت تحصیلات عالی صورت می گیرد و جهت تقویت برنامه های ارتقای ظرفیت یک اداره جهت انکشاف و ارتقای ظرفیت کادر علمی در سال 1397 ایجاد می شود و در تشکیل 1397 هم پیشنهاد شده است. تقویت روند ارسال استادان به خارج از افغانستان برای کسب ماستری و دکترا و همچنان زمینه سازی جهت تقویت برنامه های ماستری در داخل و خارج از کشور جهت حل معضل استادان بهیالی. اولویت ششم وزارت تحصیلات عالی معیاری سازی و کاربردی نمودن تحقیقات علمی در نهادهای اکادمیک است. تحقیقات معیاری و کاربردی به عنوان یک از ستونهای اصلی نهادهای اکادمیک تا اکنون نهادینه نگردیده است. پالیسی و مقرره تحقیقات علمی مورد بازنگری قرار می گیرد. ریاست تحقیق، تألیف و ترجمه ایجاد می شود و تشکیل این ریاست در تشکیل سال 1397 پیشنهاد شده است. مراکز تحقیقات علمی در کابل و ولایت انکشاف داده می شود. ژورنال های علمی معیاری شده و با ژورنال های معتبر علمی منطقه و جهان ارتباط داده می شود. ایجاد کتابخانه های فیزیکی و دیجیتالی جهت افزایش دسترسی به منابع علمی و اولین کتابخانه دیجیتالی و الکترونیک در پوهنتون کابل تا 3 ماه آینده کارش تکمیل می شود. معیاری سازی و کاربردی نمودن تحقیقات علمی، معیاری سازی و کاربردی نمودن پایان نامه های تحصیلی، جهت کاربردی نمودن پایان نامه های تحصیلی سالانه یک کنفرانس علمی جهت گزینش بهترین کنفرانس ها، جهت گزینش بهترین پایان نامه ها در سال 1397 روی دست گرفته شده تا تدویر بشه و همچنان بودجه بیشتر به تدویر برنامه ها و به تطبیق برنامه ها جهت کاربردی نمودن و معیاری نمودن تحقیقات علمی در سال مالی 1397 اختصاص داده شده است.
و جهت بهبود مدیریت لیله ها و همچنان جهت مصرف دقیق و درست بودجه در لیله ها برای سال 1397 یک طرح دقیق آماده شده و این طرح در هماهنگی با معینیت مالی و اداری جاست محترم امور محصلان و لیله های پانتون ها مورد تطبیق قرار می گیرد تا بتونه در نظم در کیفیت زندگی و در روحیه درسی و در وحدت ملی بتونه این طرح کمک بکنه. بایومتریک سازی سیستم شمولیت محصلین در لیلیه جهت جلوگیری از حضور افراد غیر واجد شرایط در لیلیه یکی از جمله اقداماتی هست که جهت بلند بردن کیفیت زندگی در لیلیه ها روی دست گرفته شده است و همچنان تقویت روحیه درسی در و جلوگیری از فعالیت های سیاسی در لیلیه ها این از برنامه‌ای هست که در طرح ارزی خدمات محصلین و جهت بلند بردن کیفیت زندگی و بلند بردن کیفیت درسی در لیلیه ها در سال مالی 1397 روی دست گرفته شده است و همچنان آمادگی جدی برای برگزاری امتحان کنکور 1397. بر اساس تقسیم اوقات احتمالی در هفته اول ماه هود امتحان کنکور 1397 آغاز می شود. با یک تفاوت اندک با سال گذشته که امتحان کنکور از ولایت آغاز می شود و با کابل ختم می شود. امتحان کنکور شبانه اختصاصی و 14 پاسان بعد از ختم امتحان کنکور عمومی در هر ولایتشان گرفته میشه. به این معنا که پراکندگی در این راستا وجود نداره، پلان بسیار جدی و دقیق جهت برگزاری امتحان کنکور 1397 آماده و در آماده تطبیق هست. نگرانی هایی که محصلین عزیز از این که امتحان کنکور شبانه اختصاصی و 14 پاسان چگونه برگزار میشه، آیا جداگانه یا به صورت مختلط، با جوابشان باید بگویم که امسال یک پلان منظم گرفته شده جهت برگزاری امتحان کنکور در هر ولایت بعد از ختم امتحان کنکور عمومی امتحان کنکور شبانه و 14 پاسان هم در همان ولایتش گرفته خواهد شد. بود اخیر که میخوایم به اون بپردازم دستاوردهای اخیر وزارت تحصیلات عالی هست که فکر میکنم ایجاب میکنه که در این نشست خبری این دستاوردهای اخیر ما به سمع شما برسانم. دستاوردهای اخیر وزارت تحصیلات عالی امضای تفاهم نامه جهت ایجاد کتابخانه الکترونیک است که عملا این کتابخانه کارش آغاز شده و تا 3.5 ماه آینده دانشگاه کابل صاحب کتابخانه دیجیتالی خواهد شد و این کتابخانه ظرفیت ذخیره سازی حداقل 10 میلیون کتاب مقاله و مجله را دارا است. معرفی پلتفرم ادیکس، با استفاده از این پلتفرم آموزشی پوهنتون‌های افغانستان می توانند که از منابع و تجارب موفق پوهنتون‌های معتبر مثل هارتفورد و ام‌آی‌تی آمریکا استفاده بکنند و همچنان می توانند به اساس این پلتفرم که پوهنتون‌های افغانستان هم تا 5 سال آینده می توانند یک عضو از وبسایت ادیکس باشند، ظرفیت اپلود مواد درسی به این سایت دارند و این سایت 21 میلیون کاربر داره که به این معنا که زمانی می توانند که یک استاد ما مواد درسی شان در این سایت ادیکس اپلود بکنه که با همون معیارهای پذیرفته شده بین المللی مواد درسی عیار باشه. موضوع امپریال کالج که یکی از موضوعات جدی بود و همیشه محصلین عزیز از وزارت تحصیلات عالی سوال می‌کردن، این موضوع هم با آغاز به کار رهبری جدید وزارت تحصیلات عالی حل شد و همچنان مشکل استادان پهجالای با ارائه دلایل مقنع به ریاست جمهوری و با ارائه دلایل مقنع به رهبری وزارت تحصیلات عالی این مشکل هم یک قسمتش حل شده و قسمت بعدی هم به آینده نزدیک حل میشه. اعتباردهی و ارزیابی در پوهنتون‌های خصوصی به صورت بسیار جدی آغاز شده و طرز العمل توزیع دیپلم برای فارغان مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی آماده شده و در هفته بعدی پروسه توزیع دیپلم برای فارغان مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی عملا آغاز می شود. 92 جریب زمین برای اعمار اولین دانشگاه بین المللی زنان در افغانستان در اختیار وزارت تحصیلات عالی قرار داده شده و در آینده نزدیک یک تفاهم نامه همکاری بین کشور ترکیه و کشور افغانستان امضا می شود و بر اساس این توافق نامه کارهای عملی جهت اعمار اولین دانشگاه بین المللی برای زنان هم روی دست گرفته خواهد شد. و سنگ تهداب اولین مرکز تشخیص و تداوی مرکز تشخیص و تداوی سرطان در دانشگاه طبی کابل در محوطه شفاخانه علی آباد گذاشته شد تا 24 ماه آینده این مرکز آماده و به بهره برداری سپرده میشه و برای اولین بار پروژه تکنولوژی معلوماتی در وزارت تحصیلات عالی برگزار شد که در این نمایشگاه 27 پروژه برتر با هم رقابت کردند که در نتیجه
پروژه پنج پروژه یا پنج طرح برتر انتخاب شد که این پنج طرح در واقع در راه حل مسائل افغانستان در جهت کاهش فساد اداری، جهت مبارزه با مزل ترافیک، مزل بیکاری و خیلی موارد دیگر همچنان مدیریت و کنترل اداره از جمله طرحهای جوانان بودند که در این نمایشگاه به عنوان طرحهای بهتر شناخته شدند و از سوی جناب جلالت مآب رئیس جمهور و رهبری وزارت تحصیلات عالی مورد تقدیر مادی و معنوی قرار گرفت.